наврӯзи имсол достони 25-сола ҳамроҳи пайвандонаш ба тамошои бузкашӣ аз панҷакент ба хуҷанд омада буд ва шоҳиди саркашии аспе гардид. достон аз ҳамон ҳодиса нақл мекунад, ки садҳо нафар тамошочанро аз чанги аспе халос кард ва миллионҳо мухлисони асптозиро ба ваҷд овард. Тарафам омад, ман аллаҷомаш қапидаму боли асп сувор шудам дар сентри поле ба. Баъд ба назди баландгӯяк ҷиғ задам, баландгӯяк рафтам, номамро гуфтам, баъд гуфтам мукофотнома доданд ба ман. Kim budask ki kolban? Молодец! Ana chavandoz! Молодец, молодец! بعد از بابای من بازی بزکشی با همین خیلی یک وضعیت شدم که یک پهلوانی چوندازی که من بال اسب افتادم و اسب خالی شد. اسب خالی شد، اسب هم خیلی گریز کرد، هم خیلی اسب تیز بود. بال مردم برفتم، مردم بالاش خیس کرد، مردم زده. سو آنچه مردم ها سیت مردم زده چپا کرده گوشت رفتن بود. بعد همین جیانی من عثمان داستان یک هنرنمایی کرد که همین خیس کرده رفته همین جمع اسب داشت و همین رفتار اسب که همین دویدن اسب که برابرش دویده و خودش بچه سپاسبین بچه خیس کرده رفته اسب داشت و گردونده آورده. بسیاری‌ها در شرح این نوار نوشتند که این چاوانداز چالاک شهروند یکی از همسایه کشور تاجیکستان است، ولی خودی داستان میگوید وی ساکن شهر پنجکند میباشد و در محله لولیتاباران نوآباد زندگی میکند. پدرش میگوید هرچند آنها صاحب اسب نیستند، ولی پسرش به این کسب از خردسالی ذوقی بلند داشت. اگر در خوجند باشد، در خوجند در پنجکند میبیاد. از پنجکند در خوجند ناو همین ویتامین همین دام کجا اولقی کلام باشد هم طرف میرد. شبقش بلنده میکند همین وجدانش نجاشه هم خیلی کارو با. پیوندان داستان این کسب را میراث بابایش میلیبای شکوروف میدانند. بابای میلیبای 82 سال دارد و تا 60 سالگیش به قول خودش اسبتازی کرده است. بس کردم همین نیوره ها داستان همین اسبای مرا سوار میشدن و خونو کده می آمدن و سوار میشدن هم بچ نیوریم همین قد مشغولات میکردن دیگه. اگه چیگم که پر شدم اسبای فروختم و پر شدم خوان نماند پولم هم نماند اسبای فروختم. والدین داستان میگن این فرزندشان در عائله پسری کلانی است و بار روزگار خانواده اساساً به دوش اوست. چندین سال است که برای طبابت پدر و مادرش زحمت میکشد. همین تاجیکستان با بسیارتری مردی کاری میکند. هر کجا رفته زندگی کرده به جای همین پدرش داریشان همین خط 4 طرف میجنبد. همین دو فرزنددار شد، یک ساعت حوله نمی ایستاد، این طرف میبید این طرف برونده میرد. رسیه بیام به جای همین داروهای پدرش برونده رفت. مهم پرسید که شدگی یک تا گرد خودم گرفت شبرم ماندگی 4 سال شد. ولی داستان نیت دارد در آینده صاحب اسب گردد یا با نفرانی که اسب ورزشی دارند همکاری نماید. همین سال همین خط شاخ کرد که بانگو قرض گرفته باشه مقطع اسب میگیرم. گفتم خط شاخ کرد، با خودم گفتم که بچه جان من 400 پولت کستید من باشه قرضدار کرد، هیچ کار بود نمیشد. گفته خودم نماندم. همین پدر دختیگ نختر شما بعد گرفتم میگرفتم اکن همین به جای هوای برونده رفت که پدر ما داروهاشون یک ماه 2 ماه زیاد گرن، بعد یک تا اسب گرم گفته برونده رفت. پیوندانش میگویند بعد هنرنمایش در مسابقه نوروزی امسال مسئولان برگزاری آن طریق بلندگویک هنرنمایی داستان را وصف کردند و 500 سامانی مکافات پولی دادند. ولی به اندیشه آنها باید این جوان برای صاحب شدن به اسب از سوی دولت و حکومت یا اسب پروران دستگیری یابد و هنرش را صیقل بدهد. این خیلی یگیتایی که هنرمند یگیتای من هم خیلی برای سپورت به امسال خود نشانتی کرده، خود نام خودشون نشان که تمام جهان با نمایان شوند. اگر این هم حرمت دولت ما است، حرمت تاجیکستان است. اسب پروری و اسب سواری ظاهراً شغل یا هابی دوست داشته برخی از منصبداران تاجیک نیز هست. نرخ اسب‌های آنها که در مسابقه ها شرکت میکنند به گفته حالدانها به صدها هزار دلار میرسد. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر پنجکند.